دوستا و قمای گل سلام. در فیسبوک یک چینل دارم ما درام فکر و نظر. در زیر یک تنه ویدیوی ما گودن قوما کسته شاید مزاحن یا ما خیان سیریسلی و در تا کامنت کده بود که یار نام ازی چینل خو فکر و نظر است لیکن منی ازی کسته نظر معلوم نمیشه. ما مطلب از کامنتی دوست خو مطلب ما مفهوم شد کسته نفهمیدم که مقصد از نه آیا صرف ای بود که یک مزاح کنه یا واقعا کسته سیریس است که مگه یار ما نام ازی فکر و نظر لیکن مو منی ازی گو نظریه کسته نمیگرنی یا گو ساینسی نظریه نمیگرنی فر مثال گو فلسفیانه والا نظر نمیگرنی. خب ما برای دوست خوی تر بگم که ما مطلب منی ازی ساینسی چیزار کسته اشاره مونم البته چرکی چینل کسته پبلیک است برای عامه مردم است دیگه. ما از خاطر کوشش کنم که این دپت نرم خالی اشاره مونم بس باقیش میگم شما خودون چم سرچ کنار کس مطابق چیزی خونایی که واقعا مطلب این دپت نالج والا کس آدم است اونا که توی که یک پوینت کنی شیر یک دایرکشن که بدو بس باقی خودش کسته و طرف از او رفته میتونه مطلب سوچ از ما فکر از ما موی که مطلب اونایی که خودون چی تشنه علم است بازونا تو که اشاره کنی وزو خودش کسته اور دنباله مطلب اور فالو منه یا فر مثال کسته اور مزید کسته سپوش کسته میگشته این ده و دور اینترنت است و دوری آرتفیشال اینتلیجنس است خو تمام چیزا کسته اویلیبل است. اگر دوست مو مقصد چی طرف فلسفه است شاید تو یقین شم باید ما در جوانی خود ما بسیار طرف فلسفه کسته رغبت داشتم لیکن ما استی دور شدم. ریزن چی چیز است اینال ما ریزن چی بریک ریزن چی رو بگم ما بیل یک فلسفیانه مثال امروز کسته بریشم پیش منم و او شاید بریشم کسته چیزا کنه شاید مطلب شما بریشم یک واضح کنه که ما چرا زیاد فلسفه کسته تچ نون مالان که ما در جوانی کسته نوجوانی کسته بسیار زیاد رغبت داشتم طرفش کسته و یک فیلد دیگر که ما مطلب ایلا کدوم که نوجوانی ما رغبت داشتم شاعری است کم چون طرفا دیسپای میزدی لیکن استی ایلا کدوم چرکی حقیقتای دنیا وقت که خاص طور پر حقیقت قوم از ما روی داریم که ما یک مطلب تلخی زور که تو میگنی فر مثال نزولش که میگنی تو یار شاعری کست مسلم و حل نمونه فر مثال فلسفه کست مسلم و حل نمونه و نوجوانا را در جایزی که واضح کنه راش واز کنه و میتونه کم کنفیوز کنه. البته ما بعض اوقات بعضی چیزار کسته تچ مونم لیکن او سطحی صرف دمزو حد چرا این دپت نمورم پیش ازی که ما مطلب شما را مزید اکسپلینیشن بدم مزید شما را بور کنم در حسابی ستایل تقریر والا کسته بل ما برشم یک مثال کسته پیش کنم. دوستایی که شوق فلسفه داره اونات برایشی فول واضح است که پیشنه صدی اگزیستنشیالیزم کسته یک فلسفیانه حساب کنو سکول اف تارتس است دیگه. منی ازو کسته و از خاطر ازو شدد که بعد از جنگ جهانی دوم وایی کسته منی فرانس کسته چیزشته شما خبر هستن که فرانس کسته در جنگ جهانی دوم ملک کسته قبضش دیگه زیر دست نازی آمدد و شما خبر هستن که فرانس مردم بسیار پراود بودن دیگه شو اونا دیگه مو کلچرد کلاسی منی چیزا دیگه شما تمام شما خبرین اونا مگه بس آرت و فیشن یا فلسفه ادب که ما دو در فرانس که ما بس ختم شد دیگه باز اونام خاطر بلی زبان خب بسیار ناز داره مطلب منی مغربی دنیا فرنچ زبان استایل حساب میشه فرنچ خوراک استایل میشه فرنچ فرگننس مطلب خوشبویش کسته آرت شکسته فلسفه کسته بسیار مطلب که گفتم ادبیات منیش کسته دیگه همزو خاطر مردم ها بسیار پراود بود وقتی که مطلب نار جرمنی که بلیز نه قبضه نخو تو دیگه یک نیشنه که تو بلیش قبضه میشه دیگه شما خبر هستن که روح ازور کسته تو چکار نی تو کسته مجروح منی روح از نا کسته مجروح شده دیگه بزنزو خاطر اونا سوال که اونا بالکل بنیادی والا سوالات که از اونجا برو بدرم شکرمو اگزیستنشیالیزم اگزیستنس شما خبر هستن وجود تر مگه دیگه یا که تو وجود داری یا که وجود نداری ختم یا تو که اگزیست مون یا نان اگزیست دیگه ساده گپ دزمنی قصبره فهمیدو اینزو فلسفه کسته بزنی اگزیستنشیالیزم که من ایزو مایه جان پال سارتر شما خبر هستن من ایزی کسته کلو رول داشتن گرل فرنچ کسته من ایزو کسته کلو رول داشتن برای خاتونم کسته ما نمیخوایم مطلب شما را سبق فلسفه بدم یا تاریخش بدم ما میخوایم صرف یک مثال کسته برایشون پیش کنم. منی از اگزیستنشیالیزم والا یا وجودیت والا که یک جرنالیست هم بوده مطلب فلسفر هم بوده رایتر هم کسته بوده
مطلب درامه نگارم کسته بوده. در نامی البرت کیمس کسته، شاید شما کسته نام شنیده باشین. دیگه او کسته یک خوب جمله داره. ما هم کستم جمله زور کسته میخوایم کسته چیزا کنم. دیگه او یک جمله داره درباره چیز کسته، درباره یک گریک میتالوجی کسته. شما خبر استین برای مغرب یک تردیشن است، یک رسم است که مطلب اونا که وقت که میخواد سوچ کنه درباره انسانی کندیشن یا مثلا حساب کنه که میخواد فلسفه کنه، اونا کسته چیکار نه که اونا کسته طرفی یونانی قدیم کسته یا انشینت یونان کسته از منی میتالوجی از نا کسته کلو کسته سورس استعمال. همطور شما خبرین منی فارسی کسته شما چیزا داره نه، مثلا کسته مو شاهنامه داره، بس شما خبرین فردوسی هم خاطر قد و چیزش بالا، بس شما میتونین مطلب اگر بخواین حساب کنیم زیاد اگر یک تردیشن منی مردمی فارسی زبان مو بود، بس اونا کسته تردیشن میشد که یار اگر مو میخوای فلسفه کنی مو کسته علامات یا افسانه ها یا استوریا یا کرکتری که فرم سال دمانی شاهنامه بیان شده اونا کسته مو بنیادی فلسفی کسته بیلیز ترویزو مثالا کسته وجه است که فلسفه خوشکه، بس اگر تو مطلب مثال و کرکتر که تو از منی شاهنامه میری اون مطلب کم چاشنی میده، کم شیرینی میده، کم اترکشن میده، بس کم مطلب مو سوچ داره حساب کنو که تسهیل منه آسانی میده، فسیلیتیت منه شرکه. مثلا تو یک روانی منیش بیره که مثلا نه صرف تو خود تو سوچ کنی مطلب مور کلیر کنی، بس کمیونیکیشن چم کسته قد مردم کسته آسان شنه. بس امزو خاطر کسته دیگه مطلب ما پیش از او که جمله زور بگم دیگه اول ما کسته بکگراند بگم. اکثر دوستا کسته خبر است، بعضا امکان ازی است که بعض نوجوان دوستا منیزی بای و وی چیزا کسته بریش نو باشه امکانات، مطلب ما از خاطر میدم اگر برای دوستا کسته ریپیتیتیو است بخشش باشه. دیگه او چیز است دیگه متر که مطلب منیزمو فردوسی است و شاهنامه رو لیکای کده، بس منی یونانی قدیم کسته هومر برابری فردوسی است. دیگه او از فردوسی که پیش بده البته. دیگه او کستم زیاده یک دنه کتاب دارم ترک شاهنامه است در نام ایلیاد کسته، بس منی ازو کسته او یک افسانه کسته. مگه دیگه اون شما خبر است منی یونانی قدیم اونا بله هر چیز کسته مختلف خدا داشتن، گاردسیس کسته داشتن، خدای مرد و خدای زن کسته، درباره هر چیز، درباره علم و عشق و آتش و سمندر و دریا و دیگه کسته. منیزی کسته اینا مگه یک بادشاه بوده، مطلب منیزی افسانه کسته که هومر کسته نقل منه، نام ازو بادشاه کسته سیسیفس بوده. و شما اگر سیسیفس را کسته تو گوگل کنین شما کسته فول ده قراری استوریز رو کسته شما پیدا میتونین، بالکل پاپولر بالکل مشهور است. دیگه او سیسیفس کسته سپیلینگش است SISYFS بخشش باشه US کسته SISYPHUS کسته سیسیفس. دیگه خوی سیسیفس کسته بیسیکلی یک دنه کینگ بوده مطابق قضی افسانه کسته. دیگه او مطلب یکو دنه آیلند بوده که مطلب کنیکشم گده یک طرف را کسته ایتنز را و دیگه طرف کسته اسپارتا شما نمایزی شهرار خبر این نا سیتی استیت بوده. بس خود ازی شهر کسته دنامی فایرا کسته ای خود ازیم کسته یک سیتی استیت بوده، بس ای خود کینگ ازی بوده مطابقی ازی ایلیاد کسته مطابقی هومر کسته. دیگه او کینگ چیکار میکرده که مسافرایی که از علاقه ماده اونایی که میخواسته ویزیت کنه در علاقهش بزونار کسته میگرفتن بزور کسته مکشته مطلب کسته بلیش ظلم چیزا میکرده. دیگه مطلبی کسته خلافی او سبقه بوده یا فرمثال هدایاتی خداها بوده، مطلب گفتم که مطلب نابلی خداها یقین داشته بری هر چیز کسته اونا خدا داشتن. دیگه همزو خاطر کسته خدا بریزی کسته غضب منه و ایری کسته مطلب میخواه کسته شیر بکشه، لیکن او کسته دو دفعه مرگ رم کسته بازی میده. فرمثال خداهای مرگ که بوده اون نارم کسته بازی میده و زنده میشه و چیزا میشه. بس آخری خدا دزیم شه که یاری نه صرف انسانار دوکه میده خداها رم کسته دوکه میده. وزیر چیکار نکیر یک سزا میده، بازو سزای زوی بوده که مطلب کسته تو یک دنه خوب کٹه سنگ را کسته ایر کسته مطلب ایر کسته استه بال ببر تر لولای ده دیر بال ببر طرف شیخی کو، بس پیش ازی که ده شیخی کو برسته و سنگ کسته اپاس لول مخورد تامای، بس ایور اپاس سنگ را کسته بال مبره بازو سنگ کسته اپاس لول خورد تامای سرونی. مطلب ایره محکوم منه فرمثال کسته کندیم منه
کس ده سزا میدهشیر که تو کس ده کار است تو اینمی است تا ایترنیتی ره، یعنی تا عاقبت ره کس ده دیگه تو صرف اینمی سزا است، یعنی که تو کس ده سنگ شکر ده بالور تاثر غونډی را کس ده یا تاثر کور کس ده بزول واپس لول خورده سنگ تامای بز تو واپس سیر بوبر دیگه. فر مثال کس ده بازی یک بلوک مردما کس ده ای سزای کسی صفت خداها کس ده صفت را سزا ده بود ایر کس ده بنیاد کس ده جور بنا بنیاد چیز جور نه که یار مطلب زندگی انسان کس ده مثل صفت وری دیگه شاو میشه روز میشه هم تک مطلب حساب کنو شاو که میشه حساب کنو سنگ لول مخراپاس تمام صبح که تو از خواب بیدار شدی که واپس مکرر منی واپس تو باید در روز تو باید نان بخوری یا روز تو باید از پشت خوراک بگشتی صفایی خور خیال کنی مطلب اگر تو اولاد داره اولاد خیال چیر بیلی اگر گو جانورا داره جانورا خیال چی بیلی مثال میدم دیگه می روزمره زندگی که مو منی تو ده هر سیتینگ که تو منی هر روز تو می ریپیت نی هر روز مطلب تو صبح کی بال مشی کار نی کمائی نی مخوری چیزا نی آخر شاو منده زله خواهم شی سو واپس که انرژی گرفت واپس همو کار. یه مثال هم زور است که تو سنگ رکست بال نزدیک سر غونډی بس زمزی خاطر مگه که مطلب خوی سیزیفس که سنگ را بال نه نزدیک سر غونډی موبره یک مطلب بسیار زحمت والا کار دیگه. سنگ کٹر میگیره تو طرف غونډی که تو بال نه سنگ هیویره خو ارقاش بال تاونج که میرسه واپس مطلب هیچ کار میشه که کاری عبس دیگه یک کاری عبس یک کاری بیهوده که مطلب درو کدری بزمزو خاطر کسته مردمام گیاری که مطلب مو سبال میشه تاشاور زامد میشه ریزه استسته کٹه میشه جوان میشه باز استسته تو پیر میشه باز ممبری باز چیز حاصل کردی مطلب نتیجه زندگی چیز شد تو برای چیز کسته زندگی دیگه اینی کسته یک وجودیت والا سوال است اگزیستنشل سوال که مثلا ما دوزی دنیا کی استه اگزیستنس از مو خو اگر حساب کنی مثل سیسیفس وری بی ایمانی دیگه دیگه مزو خاطر کسته باز ای آلبرت کیمس کسته یک جمله درینال مطلب ما که شمور قچم واده کده دو منال ما کسته جمله شر برشم کسته مگو دیگه او کسته مگه جمله زور کسته مگه one must imagine Sisyphus be happy مطلب ای کسته مطلب مگه یک مطلب اگر مو افسانه قصهش بگیری باید یک انسان تصوری کنه که یار سیسیفس کمی کدریه می تا ابد دیگه خو شاید می د او کس دمزی کار خوش است بزنال اینترپریتیشنی معنی اینترپریتیشن چه زمانه که یار تو چطور میتونی خوش باشی که فرض مثال یک کاری که تو ابس است دیگه تو صبح تو صبح از خواب دار میشی پورا روزمو کارار نی نان بخار گم ریپیت دیگه شما خبر است این روزمره کارار که تو منی شاو منده میشی باز بال میشی باز امورم باز تا که تو پیر میشی مومری دیگه ختم امور کسته باز مسلمانا اما می گبرم مگنه فرسال گو کس کی فوت نمگه انا لله و انا الیه راجعون یعنی از طرف پروردگار بودی مو از طرف واپس طرف پروردگار رفتی دیگه مطلب تو دو غول خود تید نی هر چیز است مطلب تو پروردگار رینه هر تیم دلش خاص تو جمع کده بال نه دیگه تو دو غول چیز است بزمزو خاطر کسته باز کریسچنزم کسته زیالا مگه ashes to ashes dust to dust مطلب ايش مو خبر خاکسترم میگه دیگه خاکستر که دادر که مو خاکسترم میگه فارسی خاکسترم مطلب مطلب خاکستر بودی خاکستر شدی dust to dust خاک هم دیگه dust to dust خاک بودی دمانی خاک رفتی از بنی خاک آمدی واپس بنی خاک رفتی دیگه مطلب تو دغول صرف رنگیم زوری که مثلا گول بهاری وری تید گول ماه مثلا گول لاله گره دینوانی مثال مایه یک چند روز وری است بس ختم میشه دیگه مردم زیاد چی مور که اونجا گولم مطلب بود دیگه بزمزو خاطر کسه گبی که البرت کیمس که مثلا میگه one must imagine Sisyphus be happy بس مطلب اگر تو خبر استه که یار می کار که معمونو می کار بسیار مشقت والا کار است لیکن عبس کار است پس تو میگه ما چری قز مشقت کن مگر کار بیا بس است سوال دیگه مطلب اگزیستنشل دوستای که میگه فلسفه مطلب چینل ته دواره فکر و نظر است مطلب دونی ذکر نظر نی ما صرف یعنی مثال کس برایش میدم که اگر تو کلو دیپ رفتی هر چیز که تو دیپ که تو رفتی اوچ کار میشه که مو تاراک است سپیش تو گم میشه همز خاطر ما برای نارمال دوستا کسته هیچ زار کسته چیر داونه حتی که تو ساینس رم نه کلو دیپ که تو بوری
تو کسته آخر کسته راه پیش تو گم میشه همین درسته نه فرض مثال فیزیسیستا خود چه خبر هستین که مطلب کلو جت کی مورا مثلا تو که بله سب اتمیک پارتیکلز که تو مزید منی بیسیک یونیتس که تو یک لیول مرسی بازو میگه یاری لایتس کی میټره سوال دیگه مطلب تو یه چیز میگه تو خبر نه که مطلب تو لایتس یا پارتیکل ہے یک وقت تو هم پارتیکل هم لایتس هسته تو که ابزرو منی گای لایت ابزرو منی گای در صورتی پارتیکل که است ابزرو منی خب مطلب مردمان نظریات است که مطلب میگه یار بیسیکلی مو لایت چی است تمام چیز مطلب دوستار نمیخوام اون طرف کسته برم میټر که تو میگنی صرف کسته او فروزن مطلب یخزده لایتس است مطلب یک نظر دقول از این والا یک ولگ نظر است مطلب ما خالی یک مثال کسته برایشون میدم پس تو میگه خب ما لایتم دیگه مطلب ما که گری تر خود سالید فیلد ما مطلب شاید یک فروزن لایت است مطابق یک زو نظر دیگه مطلب شی موضوع ار نظریه کلو کسته میتونه این چیزا کنه لیکن ما خالی مقصدی ازی مثال که ما درو شما رو میدم که اگر تو کلو دیپ رفتی تو پیش تو را گم میشه تو مطلب بس برای تو کسته ساده علمی قض مطلب خوب است مطلب ما عامیانه نمیگم و آدمایی که واقعی فیزیسیست است اونا باید چیزا کنه اکسپلین کنه از یک گلوک نو تکنولوژی هم تو ما نمیگم که اونا فالتو است از منیزو کسته تو بالکل نو ساینس کسته بنیاد چه میشه شاید صبح مو بتنه گو نو تایپ انرژی گو نو تایپ انجن که ترویزو تریول کنی مطلب سپیس والا تریول ما درو گپش میزنم ما اونار ابس نمیگم لیکن ما برای عام انسان کسته میگم که اگر فرض مثال مو این چیزا اگر برای عام آدم بری اونار کسته کنفیوز منی چرا که مطلب اونا او بیس و فاوندیشن کی ضرورت داره اونار کسته ندارن پس خب ما دوباره کسته نمیخوایم کسته شما کنفیوز کنم بیل یک پولیتیکال مثالم بیدم پیش ازی که مطلب ما پیش برم شاید برای بعض دوستایی که پولیتیکلی انکلایند است پالیتیکس خوش تر شاید بریز نکست انترستینگ باشه مسئله پروگرس دینوان مثال منی امریکا کسته پروگرس بسیار امپورتنت ہے بس اینا همزو خاطر مگه تو سوسایتی یا معاشره باید پروگرس کده بور خب اگر تو می پروگرس ره تو باید یک جای یاد داشته باشی که تو باید اونجا استاپ کنی اگر تو یاد نداشتی استاپ که در کجا استاپ کنی تو که لود دیپ گرفتی او چیکار ده که راه رست تو پیش خود گم بنی دیگه مو یک پروفیسور داشتی امینجی کسته از بینگهامتون یونیورسیتی کسته منی دیپارتمنت جیولوژی است اون گفت یار مسئله گریجویت استودنت اون گریجویت استودنت مطلب است که مثلا پی اچ دی استودنت رو گپش میزنه مسئله از نام گدی است که اینا خبر نی که ما در کجا استاپ کنی فرض مثال اگر تو میگی ما دیتا درو کلکترم خبر نی که ما چقدر دیتا ضرورت دارم او دیگه کلکت کدری کلکت تاک شرطو نگفت یار اینجا استاپ که انف او دیگه کلکت کدریه اگر تو گفت یار بور تو لیترچر کست ریسرچ کنو نه وزو کست ایران که ما کدام ایریا بورم چقدر ما ریسرچ کنم چقدر متریال بگم مال خود تو خو اگر تو بخوای خالی چیزا کنی بوری بله لیترچر تو ریسرچ کنی خو پابلیکیشن قص کولو واسطه که تو از کونه ترین چی میگری تا ریسنت که تو میری تو پورا لایف خورمنیم زو کست دوب دل جینی دیگه تو چقدر دیتا کلکت نی چقدر دیتا اینا فار چقدر که تو دیتا کلو داشته باشی تو میگری شما خبر هستن که الان مدرن आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला के ना कि लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स की बुनियाद चस्ता पूरा इंटरनेट है तो स्क्रैप होने दिखा मतलब डेटा पूरा इंटरनेट इस्तेमाल पूरा इंसानी नॉलेज रखता एज ए डेटा इस्तेमाल दिखा तू गुफ्तने में तने कि मतलब तू चीज़ डेटा ज़रूरत दरे दिखा मुझे खातिर उनका तू बात खबर बाशी की अमी कि मतलब माँ चीज़ डेटा करूँ यानी कस is sufficient بريمزي كار بيني قص sufficient يعني قص literature review بريزم sufficient يعني قص چیزا data بريزم كسته sufficient است بس برينزي ما باید يعني قص رايش publish کن پیش بر می مسئله تمام graduate student است خب ما چرا مثال میدم از خاطر ازی میدم که اگر تو نفهمیدی که تو د کجا استاپ کنی تو کلو دیپ گرفتی تو راه گم منی دیگه او چرکی خو بل ما پتا پالیټکس هم بگم پیش ازی کی چیزا کنه یک مثال پالیټکس کسته عالم تر گفتم منی امریکا کستان کسته پروگرس نام گبای سوسایتی پروگرس کنه خدا کجا پروگرس کنه یه است که متا تو مزید آدم را کسته تو انکلود کنو منی پاور کسته بزمزو خاطر کسته نه چیکار نال پروگرس تو کجا رفته خو سیاه و سفید خو سیاه سفیدار کسته تو انکلود کنو صحیح است منی پاور دیگه د کجا د کدام لیول کسته رسیدن
خو مطلب ریسیزم والا خو یک لیول داره دیگه. خو از اون بعد چی کار میشم؟ از بعد جندر رو دخول باید. خو جندر خو بیسیکلی خو 3 بگر 4 بگر دیگه. فر مثال مطلب که حساب کو مرتکا خاتو، بس مرتکا والا خاتو یعنی ترانسجندر گپش میگم که مطلب مرتکا ہے لیکن فیچرز خاتونو داره، یا فر مثال خاتو فیچرز خاتو زنانه که است بنش داره. خوی مطلب 4 قسم مطلب نیچرل کسته، لیکن باقی اونا درو چیز میگه ال جی بی تی کیو یا لیکرتا پلاس آلزو آدم کسته درو امو لیترش درو اضافهش در یار چقدر یا لیک بلوک چیزا از نکسته نیچرل نیه دیگه، بایولوژیکل نیه. اونا چیکار اونا ایمیجینریه مردم پولیټیکلی درو ایڈ کدری یار ما مطلب ما فر مثال کسته جسمانی طور پر ما انسانم لیکن ما دماغ خو چیز دیگه استم بزور تو گفت ما این چیز استم بزور میگه صحیح دیگه مطلب تو لازم نیست تو بیولوژی تو خلاص تو همانش بس دزین تو چیز بود بس دیگه تو کنی اینا درو میگه اینی هم که است پارت چیز باشه پارت پروگرس باشه دیگه. اگر تو خبر نبودی که تو کجا استاپ کنی وچ کار شک تو رایخ گم منی تو مطلب زمانی بیولوژی برو بدر میشه من ایمیجینری چیزه. حالا اگر تو بخوای دیفاین کنی دیگه تو انلیمیتد میشه دیگه. هر کس در دماغ شما یک دنو نو جندر که است ایڈ کرده برم تمام چیزا نمونم مطلب مقصد گبز ما گبز پروفسور است که مگه باید تو خبر باشی که تو برای امزی کار چقدر دیتا ضرورت داری یا فر مثال چقدر انفورمیشن ضرورت داری تو کجا استاپ کنی. اگر تو خبر نبودی کجا استاپ کنی بس تو چیکار میشی تو رای خوره گمونی. خب موری واپس که است بخشش باشه دوستان یک چند مثال از خاطر زدم که دوستایی که فلسفه خوش نداره، کم ساینس خوش داشت، کم پالیتیکس خوش داشت و نام که است از منیزی به بهره نمونه. خب موری واپس که است طرفی مثال کسه اگر شما مطلب این دپت اگر بگیرین مطلب اگر تو بشنید در اگزیستنس انسان کسته بشنید برای اگزیستنس انسان کسته تو سوچ کنی تو آخر شاید از این نتیجه برسی هر عباس دیگه فالتوی دیگه وقتی که تو در نتیجه بس رسیدی بزم یار ما چرا دوانی برای سوسایتی ما چه دغم شنو زندگی از ما خو بیا بس دیگه مطلب سوسایتی هر چیز ما خو ما از دست مادم در دست مور مزهش مادم در ایشیز مورم از طرفی الله مادم واپس طرف خدا مورم. پس دزما چیز که مطلب سوسایتی کدام طرف موره یا معاشره کست کدام طرف موره هم زوال است دیگه. دیگه شما زوال انسان ها روش کدن یک گلوک مردم ها کست ملنگ جور میشه فر مثال کست یک گلوک مردم ها کست از چیزا کست کنارگینی رمانه اسلامی دنیا مگم بزمانی مغربی دنیا کست آف گرید موره یعنی زمانی سوسایتی کست برو بدن شه زیالا کست ما شاید گو ویدیوم کست برای جور کنم کست دیگه اونام گمو ایسی سوسایتی نمیخواه مو کسته آف گرید کسته موری. خب دیگه نالی مطلب ما نالی کسته برایش یک بنیادی سوالی فلسفیانه والا ایشتم بزی نالی ما برای عام آدم کسته مطلب عامیانه سوال کسته مگم فلسفیانه والا نمگم از منی فلسفه کسته برو بدر مشم امی چیز رو کسته ما اکسپلین و امی کندیشن سیسیفس ره که مطلب تمام از مو یک سیسیفس است. تمام از مو کس در روز یک دن کٹا سنگ را میگری طرف غونډی میگری بال کده مو بری مطلب هر صبح که خواب دار میشه مو دیگه است تو تلاش نه تشاور شاو کسته زله کسته منده مرشی خواو میشی صبح شو واپس امور کسته شروع منی تمام از مو کسته از یک لیاز سیسیفس است. خب دزی کندیشن ای تو چطور میتونی کسته خوش باشی؟ تو چطور میتونی کسته هپینس خور کسته اتین کنی گفته انگلیزا کسته؟ برایزی کسته ما نمیخوایم فلسفیانه کسته جواب بدم، برایزی کسته ما میخوایم یک عامیانه جواب بدم چرا که چینل کسته عامیانه هستم. خب ما کسته جواب زیر کسته ایتر میدم که اگر نال شما کسته زنبور وش کدین دیگه امو که گل وش منه مطلب گل و دینوانی بوی زیادتر کسته دینوانی خوراک کسته توونه مطلب خوراکی که وشنه چقدر هپی میشن چقدر کست خوشحال میشه بزز جای دیگه جای مور ما خالی تو ابزرویشن چه ما خبرن دیگر برز ما کافی لذت بخش است. یا فر مثال شما وش کدین مثلا یک سگ را که مثلا کورش که پوره یا مثلا احساس منه که مطلب ما سیف هستم صرف احساس سیفتی قد کورش که پوره است مستی شوخش نیم بوزر توخ کنه گوسپور توخ کنه پرنده توخ کنه که وشنه که مطلب موسم برابر است خوراک که برابر چطور میخانه صبحگاه بال میشه چطور جخشور چطور نه قال در نظر شما پرنده خوش نیه مطلب زنبور خوش نیه بوز خوش نیه سگ خوش نیه خوش هستن دیگه که کورش پر باشه سیفتیش باشه اونا کسته
بالکل اگر تو زندگی نار سوچ کنی زندگی نام زندگی سیسیفاس است. اونا صرف پیدا میشه کورش پر میشه خام میشن کورش پر میشه خام میشه بزن مورن دیگه زنبور خب مطلب شاید چند ماه لایف شکسته باشه دیگه. مطلب تو کنو لایف از بالکل شورت است لیکن تو گفته نمیتونی که اونا ان هپی هسته. چرا؟ از خاطر زو که د پیش از نه اصل چیز است که اونا آپشن کمه. وقتی که ما درو گبی آپشن میزنم ما درو گبی برین رکست اینجا درو میزنم تو که مثلا اونا چر که شعور شکسته لیمیتیده شعور شی اونا رکسته چیکار نه که بریز نکسته آپشن چی مطلب زیادتر برین پاور از نکسته برای سروایول است برای صرف امزو که مطلب وجود خور نگاه کنه صرف برای اینجا که نسل خور پروپاگیت کنه دیگه. امزو خاطر که است که کورش پور شد خوش که محفوظ بود بس ختم بس اونا خوش هپی است دیگه. امزو خاطر چر که پیش از نه وقتی که د پیشی انسان کست وقتی چر که اگزیستنشل ولا سوالامونه از خاطر ازی که پیش انسان کست آپشن زیاده. هر چقدر که د پیش انسان کست آپشن چوایس هر چقدر که زیاد میشه امو قصد کست او ناخوش میشه. امو قصد کست چر ناخوش میشه چر که او کست کمپیر نه. ما مثال یک ساده مثال میدم بزرگ کست ما کست یک بلکه بعد دو مثال میدم. خب یک مثال کست ایتر سمجھاو کنم. فر مثال تو رفتی د دکان تو میخوای بورد بخری حال اگر تو میخوای بورد بخری حال تو که تو بنیانش هزارا قسم شسته دیگه. تو شاید فرض کن تو د دکان رفتی اگر تو صرف یک بورد خوش تمات خب تو بال کده مادی لیمیتد چوایس است. تو دل تسلی یار می بیست بس ما می خوشم. اگر تو د یک وقت تو فر مثال کسته 5 دنه بورد خوش تبا بس تو خی بورد بال نی بس زوات پینی مثلا تو پیسه یک دنه بورد داره دیگه تو بال کده د خانه میری بس تو د دل خم یار اگر خوی سفید کلرش گرفتم اگر براونش میگرفتم چطور میشد اگر بلکش میگرفتم چیکار شد اگر زرچ میگرفتم چیکار شد اگر ازیش میگرفتم چیکار شد اگر ازوش میگرفتم ما چیکار شد. تو قانونه تو فر مثال یک دنه بورد خود گرفتم عاده د جایزی که تو خوش قدمزی باشی تو دوباره او چوایسایی که تو یله کدی تو درو کمپیر نه. امزو خاطر هر چقدر که د پیش انسان چوایس زیاد میشه آپشن د پیش انسان زیاد میشه انسان کست کمپیر نه او چیزی که داره او چیزی که د دیس چسته کمپیر نه قدزو چیزایی که نداره. الان که کمبوتی نداره الان تو که بورد داره پایت پورد میشه دیگه ذریعت خو پورا شد لیکن از خاطر از که تو میگی اگر ما د جایزی رو میگرفتم چیکار شد اون رو میگرفتم چیکار شد اون رو میگرفتم چیکار شد. اما تر که فر مثال مردم کست آیفون د گیرش است خوب مدرن که گلک مردم کست درو چیزن میگه اگر نو آیفون مات خو هر سال نو آیفون بدر شه میگه اگر و مات وش سور واشه منیزو چی آپشن واشه منیزو چی دیگه امزو خاطر کست الان که تو اینیر که دیست است خود باید خوش باشه لیکن نه. یا فر مثال مردمایی که الکتریک کار دارم گه اگر تسلا دارم گه او فورد کست نو مدل شماده مستینگ خدا خبر چیز اگر روزو بود چطور میشد او وای از چاینیز والا کارا که الکتریک نه اگر ما میدم چطور میشد او تو وقتی که تو د منی آپشنز د پیش تو که چیزا ما تو اونجی کست ان هپینس میشه. بیل کست ما شاید برای باز دوستای مزید کلیر نباشه بیل که ما یک مثال دیگه برایشم بدم تا که مو جوانی نه توی د نظر از مو د مای واک راگشتو مطلب واک کی رنج وای شاید بعض وقت تو سستی مو کنی گیلا کی یار واکر خانه میشنم بشنم قرار فیلم تو یا نان کی تو مخر کی تو انجوای نی نه دیگه شاید گوتم پیش سوزی باید گهر تو سوزی دی دال اومده پیش از مکس یا بخشش باشه گلاب دروشم پیخانه رفتو لیکن اگر ما شمار انوایت نم شما کست اگر اسپیتال بورین خاص طور پر امو جایی که امونایی که پیر آدم های پیر انسان است تو بورن یک دفعه کست وشکن اگر یگو 30-40 قدم که واک که مونه یگو خوشحال میشم ما 30-40 قدم واک کدوم و خود دیگه لایفت نداره دیگه نه مطلب خود منی بستره دیگه تمام روز شاورز بستر منی بستر است منی یا اگر یگو روز نکسته پین فری است مگه امروز جان و دردید نکد حالا شما که جوان جان شم دردید نمونن جان درد نمونه پیش آپشن است دیگه چوایس است دیگه تو دقیقا زویت فیل لیت نمونی تو رو خوشیت نمیده لیکن اگر اونایی که جان چتان روز درد ندارن یک روز که جانش درد دارن خوشحال میشه امروز جان و درد نکد یا مطلب یک چند قدم کرد ما روز واک کدم
کٹا اچیومنت. یا اونایی که چند روز بعد که یک دفعه پیخانه، من روز پیخانه رفتم توی قینت من سر اینی ریزه تریویل چیزا کسته، سر امو چیزایی که پیش است تو عام است، عمومی است، چرا که اونا پیش نه آپشنی را گشتونیه نه. وقتی که اون آپشنی را گشتو چند قدم میلام شو خوشحال میشه، کٹا اچیومنت برای کسته معلوم میشه. دیگه اون پورا لایف خور کسته وینچ کسته زندگی کرده. دیگه اینال تو که مطلب ما اینی مثالا را تو ما خو گفتم که ما مطلب برایش فلسفیانه جواب کسته نمیدم، ساده عامیانه جواب میدم که انسانی که ناخوش میشه دیگه همزو خاطر سیسیفس چرا که د پیش دیگه آپشن نیست، پیش یه مو آپشن است که سنگ بال وزو کسته تا میره وزو خاطر کسته او کانتنت او خوش بالکل مثل زنبور وری کی گل کی مینگنه کسته خوش است دباره دیگه چی سوچت نه بالکل مثل یک بزوری کی میدان علف ملاوج نه خالی علف شد را او ملاو میشه مطلب خبره که اینجا گو کسمر شکار نه گو کسمر نمیز نقصان نه وزو خوشحال است. سیسیفس هم متره او خبر است که مطلب ما پر عمر خیلی میری کردنیم سنگ بال بردنیم واپس کتام داپس بال همزو خاطر کسته کانتنت خوش. اگر پیش از او چوایسز که با نه پیش از او آپشن با یقین کو او کسته کنفیوز میشه ناخوش میشه. حتی که اگر تو بگی اینی سنگ ریزه کٹا مختلف کلر سنگ دونزو کستم شاید کسته کنفیوز شونه. دیگه چیز که مطلب انسان را کلو خوشی میده و کسته کمیونیتی است، گروه انسان هست. تو مطلب اکثر تایم از ما کسته قدمزی چیزا کسته تیر میشه که مطلب ای دمانی کندیشن سیسیفس نماده، لیکن مو سیسیفس است لیکن مو تنای خور سنگ رول نمانی مو کسته مینگرنی که مو صرف دمانی زی کندیشنی گرد بردم هر انسان صبح کس خواه دان شو باید جدل کنه تلاش کنه کوشش کنه شاو مندزل خواه میشه. یک مو تنا نی تمامی منیم زی بوت است و زمزو خاطر کسته این چیزا که مثلا که مو بگیاره زندگی بے معنی است نه. زندگی چی تیم کسته منش معنی کسته پیدا میشه تیم که تو میگن یار تمامی منی زی بوت است. تیم که تو پارت خود پارت یک کمیون کسته حساب نه. تیم که تو خود یک پرزه حساب منی دمنه کٹا چیزا کسته. لیکن اگر تو خود این دپت مامتر گفتم که اگر تو میری منی دپت کسته موری تو وقت د لیول اگزیستنس که بیری تو بیری بس برای تو کسته مینینگلیس میشه. و خاص طور پر او تیم کسته مینینگ چیزا کسته آدم کلو مینینگی چیز کسته سپیش آدم مور تیم که پیش آدم آپشنز کلو باشه تو کوشن تو کمپیریزن کسته اونو کسته. امید مطلب دوستا کسته شمور کنفیوز نگده باشم بلکه مطلب شما زی یا گو چیز یاد گرفته باشن و او پیغام اصل که ما برای ما بود ای بود که مقصد زمان که شمور گو درس فلسفه بیدم اصل ما میخواست میر بگم که ما چرا فلسفیانه والا کسته موضوعات را کسته چید نمونم چرا که ما نمیخوایم نوجوان دوستا کسته کنفیوز شونه. دیوم کسته مقصد از این ویدیو اینوی بود که خوشی انسان کسته به شک مطلب زندگی از مو روزمره کسته یک رنگ است. خوشی انسان کسته از او تیم کسته تو کلو چیزام شی وقتی که تو چیکار نی کلو آپشن کسته د پیش خمیلی کلو چوایسز کسته د پیش خمیلی. پس همزو خاطر اگر تو میخوای خوش نه تو باید آپشنز خور لیمیت کنی، تو باید چیزای خور کسته لیمیت کنی، تو کسته چوایسز خور کسته لیمیت کنی. اگر هر شخص تو چوایسز خور اسپرید کردی آپشنز خور تو اسپرید کردی د پیش خو چیزا کردی تو اون مقصد ناخوش میشی چرا تو مقصد کلو کمپیر نی چای که منی ریلیشنشیپ باشه چای که منی کریر باشه چای که منی فیلد استدی باشه مستن کسته چای که مستن کسته د منی دوستیات کسته باشه چای که مطلب منی خوراک باشه منی کالا باشه منی هر چیز که تو مودی هر چیز که انسان خود خور اسپرید منه امو قصد کسته مجبور باید کمپیر کنه و زرش قصد که تو کمپیر نی امو قصد کسته تو ناخوش میشه، امو قصد تو خوشی های خور کسته زمانیش زمانه. دوستا شما میتونین اگری کنین شما میتونین دیسگری کنین ما خوشحال میشم اگر اپینین شما رو کسته دزی باره بشنوم. تشکر.